هنگام ورود این لشکر به شهر ایبک از جانب ملا محمد یعقوب مشهور و منصور اکم معاون مقام ولایت و سایر مسئولین امنیتی و ملکی ولایت سمنگان استقبال گردیده برایشان خیر مقدم گفته شد. این لشکر که با انواع سلاح‌های پیشرفته و وسایط نظامی مجهز می باشند، شب و روز به خاطر تأمین امنیت مردم و دفاع از دستاوردهای امارت اسلامی آماده اجرای هر نوع وظیفه امنیتی در هر گونه شرایط می باشند. مسئولین قطعه متذکره اطمینان دادند که هدفشان خدمت به مردم ولایت سمنگان و تأمین امنیت آنها می باشد. هدف ما از تشریف آوری در این ولایت این است که به خاطر تأمین امنیت و به خاطر رسیدگی کردن به هر نوع مشکلاتی مسلمان سمنگان داشته باشد ان شاء الله رسیدگی میکنیم و برایشان ما اطمینان کامل میدهیم که مال آنها، ناموس آنها، جان آنها، عزت آنها در حفظ می باشد و ازشان خواهش میکنیم که همراه ما کمک بکنند تا اینکه به مشکلات آنها رسیدگی کرده بتوانیم. من تمام ملت افغانستان خصوصا ملت سمنگان اطمینان برمیز که bizler sizlerni xizmatlaringizga hozirmiz. Har qanday bo'lsa agar kecha bo'lsa agar kunduz bo'lsa bizlar hech kimni qo'ymaymiz sizlarni amniyatlaringizni xarob qilsa. لشکر منصوری مستقر در شهر ایبک بعد از ملاقات با رهبری مقام ولایت در یک گشتزنی در جاده‌های شهر ایبک پرداخته مانور نظامی انجام دادند.